وزارت کارهای داخلی تاجیکستان درباره آشکار شدن یک حالت نادر دیوسی یعنی تماجوی ساکن نویه جبو رسولوف از مرد بیگانه‌ای که با همسر او عشق ورزی میکرد خبر داد. گفته می شود ضمن برگزار نمودن چاره‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا، مرد 34 ساله ساکن نویه جبو رسولوف با گمان تماجویی دستگیر کرده شد. گمان برشونده درباره آنکه همسرش زن 31 ساله با مرد 31 ساله ساکن نویه جبو رسولوف مناسبت عاشقانه دارد معلومات پیدا کرده تصمیم گرفته است که از این حالت برای خود منبع پولکارکنی بسازد. او با مصلحت پیشکی از همسرش خواهش کرده است که جبر دیده را به منزل موقتا استقامتیشان دعوت نماید. جبر دیده با دعوت همسرش 1 می سال 2024 تخمین ساعت 18:00 دقیقه به نزدش آمده است. در این وقت گمان برشونده در منزل استقامتیش جبر دیده را دیده حالت با همسرش مناسبت عاشقانه داشتن او را پیش آورده به جبر دیده تهدید نموده است که برای مناسبت عاشقانه آنها را به خویش و تبارشان فحش نکردند از او 20,000 سومونی طلب کرده گرفته است. همین طور گمان برشونده با همسرش برای تهدید و با وعده آشکار نمودن مناسبت‌های عاشقانه تماجویی را ادامه داده از جبر دیده 29 یولی سال 2024 30,000 سومونی گرفته بعداً باز 60,000 سومونی طلب کردند. جبر دیده مجبور شد با عریضه خود به شعبه وزارت کارهای داخلی در نویه جبو رسولوف مراجعت نموده است و در وقت گرفتن 60,000 سومونی گمان برشونده و همسرش دستگیر کرده شدند. در عموم گمان برشوندگان برای تماجویی از جبر دیده 110,000 سومونی گرفتند. نسبت گمان برشوندگان پرونده جنایتی با قسم 4 ماده 250 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. به زن و شوهر بر اساس این بند قانون برای تماجویی به مبلغ مخصوص زیاد از 15 تا 20 سال زندان تهدید می کند.